مسئله 2.20. این مسئله که قطار رو داده که داره با سرعت 80 مایل بر ساعت از نقطه آ عبور میکنه و بعد گفته که 1/2 مایل جلوتر سرعتش به 60 مایل بر ساعت میرسه. این نقطه رو میتونم با سی نشون بدم. از طرف دیگه یه ماشین هست توی جاده حرکت میکنه. وقتی که قطار رو توی نقطه آ میبینه پدال گاز رو فشار میده و سرعتش رو از 50 مایل بر ساعت زیادتر میکنه تا بتونه زودتر از قطار از تقاطع که حالا با نقطه دی نشونش میدم عبور بکنه. مسئله از ما خواسته که شتاب ثابت ماشین رو طوری به دست بیاریم که بتونه 4 ثانیه زودتر از قطار از تقاطع عبور بکنه و بعد هم خواسته که سرعت رو توی نقطه محاسبه بکنیم. از اونجا که سرعت ها بر حسب مایل بر ساعت هست، اول یه تبدیل واحد لازم انجام بدیم. میدونیم که 1 مایل برابر هست با 5280 فوت و 1 ساعت هم برابر هست با 3600 ثانیه. پس 1 مایل بر ساعت برابر میشه با 5280 تقسیم بر 3600 که مساوی میشه با 1.47 فوت بر ثانیه. با این تبدیل واحد سرعت قطار رو توی نقطه آ وی آ میتونیم به صورت 80 ضرب در 1.47 بنویسیم که به دست میاد 117.6 فوت بر ثانیه. به همین ترتیب سرعت نقطه C رو میتونیم بنویسیم که 60 ضرب در 1.47 هست، مساوی میشه با 88.2 فوت بر ثانیه. بین این نقطه A و C میتونیم رابطه مستقل از زمان رو بنویسیم تا بتونیم شتاب قطار رو به دست بیاریم. پس V2 منهای V0 رو بین A و C می نویسیم، میشه VC به توان 2 منهای VA به توان 2 مساوی میشه با 2 ضرب در شتاب ضرب در S همین فاصله A تا C. یه جایگذاری انجام میدیم. 117.6 به توان 2 منهای 88.2 به توان 2 مساوی میشه با 2 آ در اس. این فاصله همون 1/2 مایل هست که 2640 فوت میشه. از این رابطه شتاب به دست میاد منهای 1.14 فوت بر مجذور ثانیه. حالا میتونیم این شتاب رو تو رابطه جابجایی بذاریم برای نقطه آ تا دی زمان رو به دست بیاریم. پس S از آ تا دی مساوی میشه با 1/2 آ در تی به توان 2 به اضافه V0 در تی که این S همون 1 مایل هست، در واقع 5280 فوت مساوی میشه با شتاب هم که 1.14 بود با علامت منفی تقسیم بر 2 ضرب در تی به توان 2 به اضافه V0 هم که 117.6 هست ضرب در تی. یه معادله درجه دوم هست که میتونیم با استفاده از دلتا حلش بکنیم. دلتا مساوی B2 منهای 4AC هست تو رابطه و تی میشه منهای B مثبت و منفی رادیکال دلتا دوم که با این حل 2 تا تی به دست میاریم. تی در واقع 1 و 2. 2 تا جواب داره مسئله. یکیش 66.4 هست و دیگری 140.28. این جواب رو کارش نداریم. جوابی که به دست میاریم در واقع این 66 و 66.4 هست. این جواب بزرگتر 140 در واقع اینطوری هست که چون شتاب قطار منفی هست
این زمانی هست که قطار میره یه جایی سرعتش به 0 میرسه و برمیگرده دوباره از این نقطه عبور میکنه. پس ما این زمان 66 و 400 رو کارش داریم. این زمانی هست که قطار میرسه از نقطه آ به نقطه دی. حالا میخوایم ببینیم که توی این زمان 4 ثانیه قبلش میخواستیم ماشین برسه به این نقطه. پس در واقع برای ماشین تی مساوی میشه با تی قطار منهای 4 ثانیه که در واقع میشه 62.04 ثانیه. روابط رو استفاده میکنیم با این جایگذاری تی شتاب و سرعت ماشین رو میتونیم به دست بیاریم. پس تو رابطه S مساوی 1/2 آتی 2 به اضافه وی صفر تی میذارمش که اسش همون 1.3 مایل هست برای ماشین که برابر میشه با 6840 فوت مساوی هست با 1/2 آ ضرب در تی که 62.04 هست به توان 2 به اضافه وی صفرش هم که همون 50 مایل بر ساعت هست که با یه تبدیل واحد میشه 74 فوت بر ثانیه ضرب در همون زمان 62.04. این رابطه رو که حل بکنیم شتاب ماشین به دست میاد 1.18 فوت بر مجذور ثانیه. به همین ترتیب میتونیم از رابطه V مساوی آی ضرب در تی به اضافه وی صفر برای ماشین استفاده بکنیم و وی رو برای ثانیه 62.04 و این شتاب ثابتی که الان به دست آوردیم حسابش بکنیم. میشه 1.18 ضرب در 62.04 به اضافه وی صفر که همون 74 هست. جواب برابر میشه با 147.21 فوت بر ثانیه. پس این سرعت و این هم شتاب ماشین هست برای اینکه 4 ثانیه زودتر از قطار بتونه از تقاطع عبور بکنه.